آخرین پرنده را رها کردم، نه به این دلیل که تصمیم داشتم آن را آزاد کنم، بلکه چون دیگر چیزی برای آزاد کردن باقی نمانده بود. پرنده در قفسش دیگر نمی‌خواند. خورشید را از دست دادم و نمی‌دانستم چه چیزی با خود حمل می‌کنم. امید است یا ناامیدی؟ فقط خیره بودم به همه داشته ها و نداشته ها. به قفس خالی نگاه کردم، به دیواره های سرد و بیروح آن که همچنان در ذهنم تکرار می شدند. جنگ من همیشگی بود و هنوز ادامه دارد. جنگی بی هدف که نه پیروزی دارد نه شکست. همیشه با جنگ هایم طوری رفاقت می کردم که گویی صلح مطلق بود. مدام درگیر بودم. چقدر ترسناک بود. گاهی ترس ها تبدیل به خواب راحت می شد. در روزهایی که با امید و شبهایی که با ترس و یأس در هم آمیخته بودند. اما چه شد؟ همیشه یاد خورشید بودم، اما دیوانه‌وار عاشق غم پاییز. پاییز شد. همه امیدها و آرزوها یکی یکی زرد شدند و روی زمین افتادند. هر تازه واردی که از راه می رسید یکی از آنها را له می کرد و صدای خشخشش را با تمام وجود می شنیدم. گاهی رهگذران قدیمی محکم‌تر پا می‌گذاشتند و صدایش را در چین و چروک صورتم و موهای سفیدم می‌شنیدم و تنم زخم می‌خورد. باد خرده برگ‌ها را جابجا می‌کرد و چشمانم طوری آنها را دنبال می‌کرد تا باران می‌گرفت. چیزی مشخص نبود و سکوت مدتها در وجودم میماند. در دل این سکوت مدتها تنها میماندم، بدون هیچ جنگی برای ادامه دادن و هیچ صلحی برای آرامش یافتن. تنها حالتی از تهی بودن که در من به وجود آمده بود، مثل یک فصل بی پایان پاییزی که هیچگاه به بهار نخواهد رسید. جنگ تمام شده بود و حالا صلح من را می کشت. نگاه که می کردم جنگ به پایان رسیده بود، اما در دل من همچنان ادامه داشت. صلحی که هیچ چیزی از آن به دست نیامد و در این میان خودم را در خلایی بزرگتر از همیشه یافتم. انگار هیچ چیز نبود، نه برگ‌های سبز، نه آرزوهای روشن، نه موهای سیاه و نه حتی روزهای پر از امید. تنها چیزی که باقی مانده بود زردی برگ‌ها و سکوتی بود که بر دل من نشسته بود. پنجره را باز کردم و هوای پاییزی را به درون خانه راه دادم. یک نسیم سرد به صورتم خورد و به آسمان نگاه کردم. همینطور که برگ‌های زرد و خشک از درخت‌ها پایین می افتادند، به خودم گفتم شاید همین است. شاید همین زندگیم است، همین آرزوهای زرد، همین موهای سفید و همین سکوت. و با این فکر قفس را نگاه کردم. پرنده‌ای دیگر نبود، فقط همین خالی بودن بود که در درونم جا خوش کرده بود.
مثل یک فصل بی پایان پاییزی که هیچگاه تغییر فصل نخواهد داد. جنگ تمام شده بود و حالا صلح بود که مرا می‌کشت. روایتی از مهرنوش کیشانی فراهانی.